ولی تنها زمانی که یک مشاهدگر توجه خود را به یک پدیده خاص معطوف می کند، میدان انرژی نامرئی فرو می ریزد و جای خود را به یک ذره مادی مانند یک الکترون می دهد. می بینیم که می گویند همه چیز در جهان ارتعاش است و واقعیتی که ما درک می کنیم بازتاب فرکانسی است که ما با آن ارتعاش می کنیم. به نظر می رسد که ما به تدریج دانشی را دوباره کشف می کنیم که مدتها پیش آن را می دانستیم. به اینکه ما ناخودآگاه این کار را انجام می دهیم. هدف در اینجا این است که یاد بگیریم که دقیقاً همان چیزی را که می خواهیم شکل دهیم و در این حالت است که بدن ما به یک آهنربا تبدیل می شود که رویدادهایی با همان فرکانس ارتعاشی را جذب خود می کند. در این ویدیو ما به چگونگی مانیفست کوانتومی می پردازیم. کوانتوم دانشی نسبتاً جدید است، ولی وقتی که من به تحقیقات و نظریات دانشمندان فیزیک کوانتوم نگاهی می کردم، به بعضی از اشعار مولانا در این مورد برخوردم و لحظه‌ای بغض در گلویم نشست. مولانا در قرن 7 هجری برابر با قرن 13 میلادی میزیسته، در زمانی که یک تلسکوپ ابتدایی هم وجود نداشت. حالا شما این قطعه را گوش کنید و خودتان قضاوت کنید. هیچ چیزی ثابت و بر جای نیست، جمله در تغییر و سیر سرمدی است. ذره ها پیوسته شد با ذره ها تا پدید آید همه ارض و سما. تا که ما آن جمله را بشناختیم، بهر هر یک اسم و معنا ساختیم. ذره ها از یکدیگر بگسسته شد، باز با شکل دیگر پیوسته شد. ذره ها بینم که از ترکیبشان 100,000 آفتاب آمد عیان. 100,000 نظم و آیین خدا، علت سوری این خورشیدها. بسیاری از مردم هنگام تلاش برای تجلی با مشکلاتی مواجه می شوند، زیرا نمی توانند افکار خود را با آرزوهایشان همسو کنند. دکتر جو دیسپنزا می گوید انسان به طور مداوم در حال آفرینش خود است، حال آگاهانه یا ناآگاهانه، و ماده به خودی خود تجلی و محصول فرکانس‌های متفاوت انرژی در میدان کوانتومی است که دانشمندان این پدیده را به عنوان فروپاشی تابع موج می‌شناسند. بگذارید تا با هم از ابتدا شروع کنیم. در جسم انسانی ما از 5 حس خود برای ارتباط برقرار کردن با محیط اطرافمان استفاده می‌کنیم. این 5 حس یعنی دیدن، شنیدن، لمس کردن، چشیدن و بوییدن به ما این امکان را می‌دهند که روال زندگی عادی خود را بگذرانیم و تجربیاتی برای یادگیری و رشد به دست بیاوریم. از طریق این حس هاست که ارتباط بین محیط بیرون و جهان درون ما فراهم می شود. در واقع بدن ما که یک ماشین بسیار پیشرفته است، به حواسی مجهز است که به ما امکان می دهند سیگنال های خارجی را به مغزمان انتقال دهیم و مغز ما آنها را به تصاویری واضح از محیطی که می بینیم تبدیل می کند که این به ما امکان می دهد تا آزادانه حرکت کنیم. ما با لمس چیزی که می بینیم می توانیم ارتباطی بین انگشتانمان و آن برقرار کنیم، در حالی که حس بویایی به ما امکان می دهد که بوی چیزهایی را که قابل دیدن نیستند احساس کنیم. همه این ادراکات در ما، چه از نورهای مرئی باشند یا بوها یا احساسات لمسی، بر اساس فرکانس های انرژی است که بدن ما نیز از این فرکانس ها تشکیل شده. در واقع بدن ما اساساً از مجموعه‌ای از فرکانس های انرژی تشکیل شده، دقیقاً مانند عناصر دنیای ما، درختان، گیاهان و آب و هوا. برای درک صحیح موضوع باید از حواس و
چیزهای قابل مشاهده فراتر برویم و به دنیای بسیار کوچک زیر اتمی یعنی دنیای کوانتومی وارد شویم. مهم این است که به خاطر داشته باشیم که ما مفاهیم فیزیک و شیمی را بررسی می‌کنیم، نه جادو را. اگرچه هر دو تقریباً یک کار را انجام می‌دهند. به عنوان یک جسم انسانی، همه چیزهایی که ما درک می‌کنیم، مانند آبی که می‌نوشیم یا هوایی که تنفس می‌کنیم، از مولکول‌هایی تشکیل شده‌اند که خود از گروه‌های اتمی هستند که به روش‌های مختلف به هم متصل هستند. به عنوان مثال، اگر آب را در نظر بگیریم، از مولکول H2O تشکیل شده که شامل 2 اتم هیدروژن است که از طریق پیوندهای کوالنسی با یک اتم اکسیژن متصل شده‌اند. ولی این اتم‌ها هم از عناصر کوچکتری تشکیل شده‌اند و اینجاست که ما وارد دنیای کوانتومی می‌شویم که در آن ماده شکل می‌گیرد. فیزیکدانان مشاهده کردند که اتم‌ها از یک هسته مرکزی تشکیل شده‌اند که توسط الکترون‌هایی احاطه شده است که در یک میدان انرژی عظیم گردش می‌کنند. این میدان انرژی که حدود 99.9% اتم را تشکیل می‌دهد، عمدتاً از انرژی و اطلاعات تشکیل شده. این میدان انرژی یک میدان اطلاعات ثابت است که بدون آن اتم نمی‌تواند به اطلاعات لازم برای تشکیل خود دسترسی داشته باشد و هرج و مرج بر همه چیز حاکم می‌شود. ولی در اینجا اتفاق دیگری رخ می‌دهد. پس از این کشف محققان فهمیدند که الکترون‌هایی که هسته را در یک میدان انرژی عظیم احاطه می‌کنند، رفتاری کاملاً غیر قابل پیش‌بینی دارند و به نظر می‌رسد که آنها از قوانین فیزیکی که ما در مقیاس انسانی خود می‌شناسیم پیروی نمی‌کنند. مثلا جسم مادی خود ما تابعی از نیروی جاذبه و فضا و زمان است. یعنی اینکه برای ما غیر ممکن است که به طور همزمان در 2 مکان باشیم. ولی در دنیای کوانتومی به نظر می‌رسد که این قوانین صدق نمی‌کنند. به همین دلیل فیزیکدانان در سال 1991 تفسیری را به نام کوپنهاگ معرفی کردند که به موج و ذره یا دوگانگی ماده اشاره می‌کند. این نظریه نشان داد که یک ذره به عنوان مثال یک الکترون تقریباً زمانی شکل می‌گیرد که انرژی لازم را دریافت می‌کند که این انرژی می‌تواند توسط مشاهده‌گر رویداد ایجاد شود. این است که از پایه‌های دنیای زیراتمی است. به این معنی است که وجود یا عدم وجود این الکترون‌ها قطعی نیست و وابسته به نگاه مشاهده‌گر آن است. به همین دلیل در دنیای کوانتومی همه چیز به صورت همزمان و به شکل احتمالات بی‌نهایت وجود دارد. ولی تنها زمانی که یک مشاهده‌گر توجه خود را به یک پدیده خاص معطوف می‌کند، میدان انرژی نامرئی فرو می‌ریزد و جای خود را به یک ذره مادی مانند یک الکترون می‌دهد. در واقع به نظر می‌رسد که ماده از لحظه‌ای شکل می‌گیرد که فرکانس آن شروع به کند شدن می‌کند و یا اینکه طول موج آن بیشتر می‌شود که این باعث می‌شود که تقریباً از حرکت بیفتد و مجبور شود که یک فرم و وضعیت خاص را به خود بپذیرد و یا یک احتمال خاص را ایجاد کند. برای بیان ساده این مطلب تصور کنید که در دنیای کوانتومی فضا و وضعیت آنطور که ما می‌شناسیم وجود ندارد و تمام امکانات قابل تصور به صورت احتمالات بی‌نهایت از قبل وجود دارند. حال زمانی که ما توجه خود را به چیزی خاص در دنیای مادی معطوف می‌کنیم و وقتی که انرژی خود را بر روی آن متمرکز و صرف آن می‌کنیم، ما ایجاد یک احتمال را به آن القا می‌کنیم و به دنبال آن به نظر می‌رسد که ماده شروع به شکل‌گیری می‌کند. همانطور که آنتوان لاوزیه می‌گوید، در طبیعت هیچ چیز ایجاد نمی‌شود، هیچ چیز از بین نمی‌رود، همه چیز تغییر می‌کند. این پدیده تجلی جادویی نیست، بلکه فیزیکی است. حال اگر بپذیریم که توجه ما، افکار ما و نگاه ما انرژی هستند،
به نظر می رسد که این انرژی فرکانس خاصی را ارسال می کند یا اطلاعات نامرئی را به میدان کوانتومی انتقال می دهد و به این ترتیب اطلاعات و انرژی لازم برای تحقق یک احتمال متناسب با نیت ما را فراهم می کند. آنطوری که بسیاری از فیزیکدانان و فلاسفه قدیمی و مدرن توضیح می دهند، در نقطه‌ای به نام میدان صفر، جایی که همه چیز شروع می شود، فرکانس بسیار بالا و طول موج بسیار پایین است و زمانی که فرکانس ها کاهش می یابند و طول موج بیشتر می شود، ماده شکل می گیرد. به همین دلیل ما در متون هرمتیک قدیمی نقل قول‌هایی می بینیم که می گویند همه چیز در جهان ارتعاش است و واقعیتی که ما درک می کنیم بازتاب فرکانسی است که ما با آن ارتعاش می کنیم. همه چیز حرکت می کند، همه چیز در حال جنبش و ارتعاش است. این تصور در سخنان نیکولا تسلا نیز منعکس شده که می گفت اگر می خواهید اسرار جهان را کشف کنید، به انرژی، فرکانس و ارتعاش فکر کنید. به نظر می رسد که ما به تدریج دانشی را دوباره کشف می کنیم که مدتها پیش آن را می دانستیم. ماده به نوعی فقط آهسته ترین تجلی یک فرکانس و شکلی از یک ارتعاش است، اما تا جایی و به اندازه‌ای کند شده که برای ما به عنوان یک انسان ثابت به نظر می رسد. ما هر روز واقعیت خود را شکل می دهیم، اما هدف واقعی این نیست که یاد بگیریم چگونه شکل دهیم. برای اینکه ما ناخودآگاه این کار را انجام می دهیم. هدف در اینجا این است که یاد بگیریم که دقیقاً همان چیزی را که می خواهیم شکل دهیم و متجلی کنیم. به عبارت دیگر، آرزوهایمان را با افکارمان همسو کنیم. بسیاری از مردم هنگام تلاش برای تجلی با مشکلاتی مواجه می شوند، زیرا نمی توانند افکار خود را با آرزوهایشان همسو کنند که این منجر به ناسازگاری در انرژی خلاقی آنها می شود. به عنوان مثال، کسی می خواهد ثروتمند باشد اما دروناً باور ندارد که چنین چیزی ممکن است، یا کسی ادعای شجاعت دارد ولی در درون او احساسی که با شجاعت همخوانی داشته باشد وجود ندارد. یکی از اسرار تجلی مؤثر این است که هماهنگی بین افکار و احساسات و بین مغز و قلب ایجاد شود. برای این کار باید نیت و ایده‌ای واضح با احساسی مثبت و تاثیرگذار ترکیب شوند، زیرا این ترکیب فرکانس ارتعاشی را که با آن خواسته تنظیم شده منتشر می کند. این هماهنگی یا کوهرنس هم فقط به فضای داخلی ما محدود نمی شود، بلکه باید آن را در زندگی روزمره خود گسترش دهیم. اگرچه در تئوری همه ما قادر به تجلی همه چیز باشیم، من روزانه هزاران و هزاران را می بینم که با نوعی آرزو و امید خود را به مطالبی که حاوی مانیفست در 2 دقیقه، در 20 ثانیه و یا کیف پول و نوشته جادویی هستند مشغول می کنند و این مرا متاسف می کند، چون بیشتر ما هنوز نفهمیده ایم که مانیفست و تجلی مانند بنایی است که بر روی پایه‌ای در درون ما رخ می دهد. زمانی که ما درون خود را با خواسته های خود هماهنگ نکرده ایم و زمانی که وجود ما پر است از تضاد و گره هایی که انرژی ما را سد می کنند و اصولاً هرج و مرج در افکار و احساسات ما حکم فرماست، چگونه انتظار داریم با چند لحظه تمرکز در مقابل 24 ساعت هرج و مرج حقیقتاً چیزی خودخواسته را خلق کنیم؟ زیر ساخت درونی و آگاهی پیهایی هستند که برای بنای موفقیت‌های هر کدام از ما ضروری است و میانبری هم وجود ندارد. در این مورد دکتر میشائیل تراینا، روان درمانگر و استاد دانشگاه از سوئیس که شاید در آینده از نظرات او در رابطه با روح و خود برتر و تناسخ بیشتر استفاده کنیم، میگوید قدرت وجودی یک انسان همانند چرخی است که از 3 بخش متصل به هم تشکیل شده و این 3 جسم و ذهن و روح هستند. حال هر نابسامانی و ناهماهنگی در هر کدام از این 3 بخش چرخه را از حرکت باز می دارد و یا به طور کل آن را از مسیر حرکت خود منحرف می کند. حال حتی اگر ما به طور نظری قادر به تجلی همه آن چیزهایی که می خواهیم باشیم، مهم است
که موقعیت‌ها را دریابیم. اگر شما مرتب کارهای خود را به عقب می‌اندازید، در این صورت تضادی میان خواست و رفتار شما وجود دارد. شما باید تغییراتی را که می‌خواهید در زندگی خود ایجاد کنید، هم در افکار و هم در اعمال خود وارد کنید. اعمال شما باید با افکارتان همخوانی داشته باشند. اگر شما می توانیم رویدادهای مورد نظرمان را با تنظیم فرکانس خود بر خواسته هایمان جذب کنیم، باید همچنان از فرصت‌هایی که پیش می‌آیند استفاده کنیم و فضایی برای وقوع این تجلی‌ها ایجاد کنیم. به ذره ماده یعنی الکترون فکر کنید که زمانی که یک ناظر به آن توجه می‌کند ظاهر می‌شود. ولی همین که ناظر توجه خود را از آن منحرف می‌کند، آن الکترون ناپدید می‌شود و به حالت موج یا انرژی خالص باز می‌گردد. این مهم است که شما این مطلب را درونی کنید. اگر توجه شما دائما به گذشته و اشتباهات یا باورهای محدود کننده مشغول باشد، همچنان از این شکل از واقعیت تغذیه خواهید کرد و انرژی کمتری برای ساختن آینده‌ای که خود می‌خواهید در دسترس خواهید داشت. بهترین راه برای تحقق بخشیدن به آینده‌ای که آرزو دارید، نو کردن خود شماست. برای این کار با تغییر عادات خود شروع کنید. آلبرت انیشتین میگوید که دیوانگی این است که همیشه همان کارها را انجام دهید و نتایج متفاوتی را انتظار داشته باشید. باید عادات خود را تغییر دهید و شروع به ایجاد رفتارها و عاداتی در خود کنید که سمبل شخصیت جدید شما هستند. این دقیقاً مانند بازیگری است که باید شخصیتی را در فیلمی به تصویر بکشد. شما باید فردی را تجسم کنید و به گونه‌ای زندگی کنید که می‌خواهید باشید و این گونه است که احساسات واقعی می‌شوند و انرژی نقش بازی شده واقعاً احساس می‌شود و در زندگی حقیقی شما نیز. خیلی خلاصه، شما باید آنچه می‌خواهید باشید تا آنچه می‌خواهید بشوید. با رفتارهای آگاهانه و هماهنگ کردن افکار خود با هدفتان به طور خودکار به سمت این هدف حرکت می‌کنید. دکتر جو دیسپنزا اغلب توضیح می‌دهد که برای متوقف کردن زندگی در گذشته و ایجاد آینده مورد نظر به نیت واضح، همخوانی مغز و احساسات مثبت و یا همخوانی قلب نیاز است. او میگوید مغز انسان نمیتواند بین یک تجربه ذهنی و یک تجربه واقعی خارجی تفاوتی قائل شود. حال برای اینکه یک تجربه ذهنی واقعی به نظر برسد، مهم است که احساسات مرتبط با آن را واقعاً حس و تجربه کنید. در ارتباط با هماهنگی مغز و قلب می توانید از ویدیوی زبان قلب در این کانال استفاده کنید. بدن ما طوری طراحی شده که به طور مداوم تاثیرات بیرونی را دریافت می کند و خود را با آن هماهنگ می کند. به عنوان مثال، اگر ما یک حیوان وحشی را روبروی خود ببینیم، بدن ما با احساس ترس به این واقعه واکنش نشان می دهد و حالت بقا را فوراً در خود فعال می کند و با آزاد کردن مواد شیمیایی بافت بیولوژیک ما را تغییر می دهد تا بتوانیم با این خطر مقابله کنیم و همه این سیستم فقط به لطف احساس ترس درک شده در ما فعال می شود. همانطور که همه ما می دانیم، ما قادریم احساساتی را که می خواهیم انتخاب و تجربه کنیم و حتی در زمان اندوه هم گاهی با به یاد آوردن یک خاطره خانوادگی زیبا، گوش سپردن به یک موسیقی دلنواز، ترسیم و تجسم رویای آینده خوب خود و یا یک هدف مهم، می توانیم بدن خود را با فرکانس خواسته هایمان همسو کنیم. با تجسم و تصور آینده مطلوب خود و احساسات مثبتی همانند قدردانی و شادی، ما مدارهای عصبی جدیدی را در مغز خود ایجاد می کنیم که با این آینده مرتبط هستند. به این ترتیب احساساتی که در ما ایجاد می شوند بیولوژی داخلی و فرکانس ارتعاشی ما را تغییر می دهند و ما را با خواسته هایمان همسو می کنند و در این حالت است که بدن ما به یک آهنربا تبدیل می شود که رویدادهایی با همان فرکانس ارتعاشی را جذب خود می کند و اینها رویدادهای آینده هستند که شما آرزوی آن را دارید.